مورتال کامبت 10. یکی از محبوب ترین نسخه های سری مورتال کامبت که با گرافیک قوی، مبارزات خشن و برگشتن اکس ری ها دل همه رو برد. سیستم سگانه ورییشن برای هر کاراکتر، فیتالیتی های مثل همیشه خلاقانه و خونین و بخش داستانی سینمایی و مودهای مختلف بازی تنوع خوبی به تجربه کلی دادن، به طوری که این نسخه رکورد فروش رو بین نسخه های مختلف مورتال کامبت زد و هنوزم که هنوزه جز پرطرفدارترین های مورتال کامبت به حساب میاد. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 15 فکت جالب درباره بازی مورتال کامبت X. راستی یه درخواست دوستانه، اگه ویدیوهامون رو دنبال میکنین و میپسندین لطفاً لایکشون کنین. فقط چند ثانیه وقتتون رو میگیره ولی کمک زیادی به بهتر دیده شدن ویدیوها میکنه. ممنون از همراهی همیشگیتون. مورتال کامبت X اولین بازی از این سریه که برای پلی‌استیشن 4 و ایکس باکس وان منتشر شد. همچنین اولین بازی اصلی مورتال کامبت که همزمان با تاریخ انتشار رسمی روی استیم هم اومد. کاراکتر کسی کیج برای اولین بار تو بازی مورتال کامبت X به عنوان کاراکتر قابل بازی به سری مورتال کامبت اضافه شد و به عنوان یکی از شخصیت‌های اصلی بخش داستانی بازی به همراه تاکدا، کونگ جین و جکی حضور داشت. کسی کیج همونطور که میدونین دختر جانی کیج و سونیا بلیده. همچنین حرکت‌های معروف اکس ری که تو نسخه‌های قبلی معرفی شده بودن توی این بازی با کیفیت اجرا و صداگذاری بهتر برگشتن. مثلا افکت‌های صوتی شکسته شدن اعضای مختلف داخلی بدن به قدری خوب و واقع گرایانه صداگذاری شده که حس واقعی بودن رو به پلیر منتقل میکنه. تصاویری از بازی مورتال کامبت X تو فیلم شزم که سال 2019 پخش شده دیده میشه. داستان بازی مورتال کامبت X اینطوری شروع میشه. 2 سال بعد از شکست حاکم آوتورد شاوکان، شیناک به قلمروی زمین حمله میکنه همراه با ارتشی از شیاطین ندررلم و همچنین جنگجوهای قلمروی زمین که توی حمله کان کشته شده بودند و حالا به دست کوانچی به شکل روننت دوباره زنده شدن. بعد از درگیری با رفقای قدیمیشون که حالا دشمن شدن، یک گروه ضربتی به رهبری جانی کیج، سونیا بلید و کنشی پورتال به معبد آسمانی ریدن باز میکنن و میرن به سمت اتاق جینسی که منبع نیروی حیات قلمرو زمینه، جایی که ریدن و فوجین دارن با شیناک و نیروهای ندررلم می‌جنگن. این بازی اولین بازی از سری مورتال کامبت که توش قابلیت ورییشن یا همون حالتهای مختلف مبارزه برای کاراکترها به بازی اضافه شده. مورتال کامبت X هم یه سری ویژگی جدید داره، هم بعضی قابلیت‌های قدیمی برگشتن. مثلا برای اولین بار تو این سری شما میتونین بین چند حالت مختلف مبارزه، معمولاً 3 تا، برای هر شخصیت یکی رو انتخاب کنید. این حالت‌ها سبک بازی کاراکتر انتخابیتون رو تغییر میده. مثلا اسکورپین 3 تا حالت مختلف مبارزه داره. اگه حالت نینجوتسو رو انتخاب کنین، برای مبارزه 2 تا شمشیر بیرون میاره و باهاشون مبارزه میکنه. ولی تو حالت اینفرنو میتونه از چند جهت مختلف یه دیمن احضار کنه تا به حریف حمله کنه یا بگیرتش. فیتالیتی سلفی کسی کیج اینجوریه که کسی بعد از انجام فیتالیتی یه سلفی با سر حریفش میگیره و اون عکس رو پست میکنه. نکته جالب اینه که نشون داده میشه چند تا شخصیت دیگه بازی پای عکس کامنت گذاشتن که یکیشون ایرمکه که با نام کاربری It's Not Airmac کامنت گذاشته. It's Not Airmac در واقع اشاره داره به بازی‌های قبلی مثل Ultimate Mortal Kombat 3 که اونجا گوینده اسمشو به جای ایرمک تلفظ میکرده. در واقع اسم ایرمک اسم یه کد برنامه نویسیه که خود ادبون، یعنی یکی از پدیدآورندگان اصلی بازی، درست کرده بود تا بتونه همه ارورهای بازی مورتال کامبت 1 رو رصد کنه. ادبون یه به اصطلاح مکرو برای این ارورها درست کرده بود، ولی برای ساده کردن اسم کد رو کوتاه کرد. یعنی به جای اینکه بذاره ارور مکرو، اسمشو گذاشت ایرمک که مخفف ارور مکروه. هر وقت باگی توی مورتال کامبت 1 اتفاق میافتاد، بازی با استفاده از این مکرو ارورها رو دنبال و شمارش میکرد. با نگاه به گذشته، این روش خیلی هوشمندانه‌ای برای لیست کردن همه دفعاتی بود که باگ‌ها اتفاق می‌افتادن. تو بازی مورتال کامبت X یه دیالوگ جالب بین جانی کیج و گورو وجود داره که جانی کیج میگه Johnny Cage, Don't you owe me some sunglasses? here is what you are owed. این در واقع یه اشاره به اون جاییه که جانی کیج تو فیلم مورتال کامبت 1995 با گورو جنگید و گورو عینک آفتابیش رو شکوند.
ظاهرا در ابتدا گفته شده بود که قرار داستان بازی 25 سال بعد از پایان مورتال کامبت 9 اتفاق بیفته، اما در جریان روند ساخت زمانبندی داستان عوض شد و باعث شد یه سری ناهماهنگی بین تایملاین خود بازی و داستان کامیکش به وجود بیاد. مثلا تو کامیک ها جکی و کسی کیج بزرگتر از تاکدا نشون داده شدن، ولی توی بازی انگار همسنن، در حالی که منطقی نیست، چون جکی و کسی بعد از حمله ندررلم به دنیا اومدن که میشه 20 سال پیش، در حالی که سن تاکدا تو بازی حداقل 23 ساله. یا مثلا توی کامیک ملینا خیلی وقت پیش توسط کوتالکان از سلطنت اوتفورد کنار زده شده و جنگ داخلی اوتفورد چندین ساله که شروع شده، اما تو بازی ملینا فقط 5 ساله که کنار رفته. جالبتر اینه که ارمک با اینکه کوتالکان رهبر اوتفورد شده بود بازم با ملینا در ارتباط مونده بود. یه جا تو بازی سونیا به جکس خبر میده که کوانچی برگشته و جکس بهش میگه کوانچی 25 ساله که ناپدید شده، ولی در واقع کوانچی آخرین بار 20 سال پیش دیده شده بود، یعنی اون موقعی که جکس، سابزیرو و اسکورپین از کنترلش آزاد شدن. تو بازی یه فلشبک به 25 سال پیش زده میشه، یعنی زمانی که ریدن، لوکنگ و کونگلاو در حال نجات دادن راهب‌ها در جریان تورنمنت دوم مورتال کامبت هستن. با توجه به اینکه در بازی مورتال کامبت 9 که در واقع ریبوت 3 شماره اول سری بوده، اتفاقات 3 تا بازی اول تو یه سال اتفاق افتادن، این یعنی یا حمله ندررلم 23 سال پیش بوده یا اینکه اون حمله 5 سال بعد از بازی مورتال کامبت 9 اتفاق افتاده. بعضی از فیتالیتی های بازی مورتال کامبت X اینا هستن: Reptile wins. Flawless victory. Fatality. Sub-Zero wins. Flawless victory. Fatality. Quan Chi wins. Flawless victory. Fatality. Quan Chi wins. Flawless victory. Fatality. Cassie wins. Flawless victory. Fatality. سالها از روزای اوج بازی‌های ویدیویی کلاسیک میگذره، اما هنوزم رازهایی تو دل این بازی‌ها قایم شده که گیمرها رو شگفت زده میکنه، از ایستر اگ‌های مخفی گرفته تا ترفندهایی که فقط با مهندسی معکوس کد بازی پیدا میشن. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 15 راز عجیب که سالها بعد از انتشار بازی پیدا شدن. تو قسمت ابتدایی بازی لاست آف اس 1